سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. سرگذشت امروز از طرف آقا مرتضی 55 ساله برامون فرستاده شده. آقا مرتضی میگن متولد یکی از شهرهای غربی کشور عزیزمان ایران هستم. 4 ساله بودم که پدر و مادرم مهاجرت کردند به یکی از شهرهای جنوبی کشور. پدرم با شراکت یکی از دوستاش موافقت کرد و ما مهاجرت کردیم. من اونجا بزرگ شدم. صاحب 2 برادر و 1 خواهر شدم. کاروبار پدرم هم گرفت و وضع مالیمون تقریبا خوب بود. پدرم چند تا مغازه خریده بود و حسابی مشغول به کار شده بود. از اخلاق پدر و مادرم که بخوام براتون بگم اینه که خیلی متعصب هستن، مخصوصا مادرم. وقتی کسی رو میدید که ازدواج کرده، پسر یا دختری از طایفه خودمون با یه شهر و قوم دیگه، خیلی ناراحت میشد. حرفش هم این بود که هر کسی باید با پسر و دختر شهر خودش وصلت کنه. نمیدونم چرا میرن از یه شهر دیگه برای پسراشون زن میگیرن یا اینکه برای ازدواج دخترشون با یه شهرهای دیگه موافقت میکنن. این همه حرفای مادرم بود تا اینکه منم داشتم کم کم بزرگ میشدم. پدرم یکی از مغازه هاشو به هم داد و منم داشتم شغل پدرم رو ادامه میدادم. پدرم سر کار خودش بود و من و برادرامم همینطور شغل پدرمون رو ادامه میدادیم. تقریباً 20 سالم بود که از یه دختری خوشم اومد. اون دختر چند تا محله بالاتر از ما زندگی میکرد. من تو راه مدرسه دیده بودمش. دبیرستان میرفت. وقتی تو راه دبیرستان دیدمش چند باری دنبالش رفتم که دیدم دختر خوبیه و با کسی رابطه‌ای نداره. یه روز رفتم جلو و چند کلمه‌ای باهاش صحبت کردم و با هم دوست شدیم. ولی اون دختر به اسم ترانه برا همون شهری بود که ما داشتیم اونجا زندگی میکردیم. اوایل اصلا به ازدواج فکر نمیکردم، ولی بعد از چند ماه که ملاقات‌های کوتاه مدت ما شروع شد من تازه به فکر ازدواج افتادم. ولی مگه خانواده ما اجازه میدادن که با دختری از یه شهر دیگه ازدواج کنم؟ این فکرمو حسابی مشغول کرده بود. ولی خب روز به روز به ترانه علاقه‌مندتر می شدم. ترانه هم همینطور. فقط تنها فکر من این بود که چطوری این موضوع رو با مادرم مطرح کنم. مادرم اینا عقیده داشتن که دختر و پسر باید خیلی زود ازدواج کنن و اون زمان دیگه زمزمه های ازدواج من بود که مجبور شدم که مطرح کنم. ما حدود 1 سالی بود که با هم دوست بودیم که مخالفت‌هایی از هر 2 طرف شروع شد. هم خانواده ترانه راضی نبودن به وصلت با ما، هم خانواده من ناراضی بودن. ترانه یه دختر زبر و زرنگ و مهربونی بود و ما روز به روز بیشتر به هم علاقه‌مند می‌شدیم. تو این 1 سال خیلی تحمل کردیم. جلوی خانواده هامون ایستاده بودیم. من که پسر بودم خیلی راحت تر بودم، ولی برای ترانه که دختر بود خیلی مشکلاتش بیشتر بود. یه موقع ها حتی بهش اجازه نمیدادن مدرسه بره. یه چند وقتی طول میکشید تا دوباره راضی بشن که ترانه رو بفرستن مدرسه. اون روزا خیلی سخت و پنهانی ما با هم ملاقات میکردیم. بعد از کلی مقاومت که دیگه تو این 1 سال هر دومون کلی تهدید شده بودیم، راضی به ازدواجمون شدن و پدر و مادر من تصمیم گرفتن برن به خواستگاری ترانه. ولی مادر من که بیشتر از پدرم مقاومت میکرد گفت اینو بهت بگم که ما با شرط و شروط برات میایم خواستگاری. پدرم هم گفت اون مغازه‌ای رو که بهت دادم و داری توش کار میکنی رو اگر با این دختر ازدواج کنی باید به هم اجاره بدی. باید بیایید طبقه بالای خونه خودمون زندگی کنید و ما اجازه نمیدیم برید یه خونه دیگه زندگی کنید. همه باید بیاین طبقه بالای خودمون، هم باید اجاره بدی. حالا پول پیش ازت نمیگیرم، ولی باید اجاره مغازه و اجاره خونه رو بدی. ما یه عروسی خیلی معمولی برات میگیریم
که همه چیزو حتی تعداد مهمونا رو هم باید خودمون مشخص کنیم. اینا شرط و شروط ماست. حالا اگر بازم این دختر رو میخوایی اشکالی نداره، ما میایم برات خواستگاری. من قبول کردم. چیزی نگفتم. بعدم رفتم جریان رو به ترانه گفتم که اونم طفلی چیزی نگفت و گفت باشه. هرچی بگن من قبول میکنم، چون تو رو خیلی دوست دارم. خاطرم از همه چیز بگذرم تا به تو برسم. مادرم اعتقاد داشت که این دختر اگر نیاد تو خونه خودمون زندگی کنه و با تو بره توی خونه دیگه، بعدها از دست خواسته هاش بر نمیایی. اینی که من دیدم تو نمیتونی از پس خواسته هاش بر بیایی. ترانه 15 سالش بود. سرزبون زیادی داشت، ولی دختر خیلی مهربونی بود. با همه شرایط من کنار اومد و ما با هم ازدواج کردیم. ولی تمام مراسم ما با دلهره و اضطراب گذشت. هر آن نزدیک بود که مراسم به هم بخوره. حتی تا شب آخر که شب حنا بندون بود به ما استرس زیادی دادن. مادرم گفت چون ترانه وقتی از آرایشگاه بیرون اومده موهاش از چادر بیرون بوده، نباید اینطوری می اومده و ما رو زیر سوال برده. پدرش هم شروع کرد با مادر من به جر و بحث کردن که میگه اسیری میبرین. دختر من همین شکلی بزرگ شده، نمیتونه که به این زودی با رسم و رسومات شما اونطوری بار بیاد و بزرگ بشه. دوباره اون شب جر و بحث شدیدی شد. دیگه ما مراسم و عروسیمونو گرفتیم و تموم شد و با هم رفتیم تو خونه مادرم اینا و زیره سقف. تازه تونستیم یه نفس راحت بکشیم، چون تو کل این ایام استرس داشتم که نکنه این دوتا خانواده بهونه‌های مختلف بگیرن و ما رو از هم جدا کنن. مادر من طبقه پایین زندگی میکرد و ما طبقه دوم. 1 سال بعدم خواهرم ازدواج کرد که اونم رفت طبقه سوم. من متوجه شدم که پدر و مادرم دارن از من اجاره میگیرن، ولی از دامادمون اجاره‌ای نمیگرفتن. حتی برادرام هم ناراحت شده بودن از این قضیه. ولی مادرم انقدر رو پسراش نفوذ داشت که با چند کلمه صحبت کردن قانعشون کرد که ما باید اجاره بدیم، ولی آقای داماد نباید هیچ اجاره‌ای بده. دستش خالیه و فقط 1-2 سال اینجا زندگی میکنه تا برن و خونه بخرن. میگفت اینا زیاد نمیمونن، پولشون که جمع بشه از اینجا میرن و برای خودشون خونه میخرن. من گذشت میکردم، چون کلن اخلاق من یه طوریه که گذشت میکنم. رو دروایسی دارم با خانوادم، خیلی نمیتونم جلوشون بایستم. حالا اینی که سر ترانه جلوشون وایساده بودم، حساب کنین که چقدر ترانه رو دوست داشتم که سر حرفم ایستادم و گفتم من باید با ترانه ازدواج کنم. ولی خب تمام شرط و شروطشون رو قبول کرده بودم. توی این 1 سال ترانه گوش به فرمان مادرم بود. مادرم مرتب از پایین صدا میزد: ترانه، ترانه، بیا این کارو بکن، برو اون کارو بکن، بیا اینو درست کن. ترانه خیلی حساس و تمیز بود. مادرم همیشه میگفت ترانه وسواسیه. از وقتی که اومده پول آبمون زیاد شده، همش به خاطر ریخت و پاش زن توه. منم می اومدم و به ترانه می گفتم عزیزم یکم مراعات کن. اونم ملاحظه می کرد، ولی بازم این حرفای مادرم بود. ماشین لباسشویی که ترانه برای جهیزیه‌اش آورده بود از اون ماشین لباسشویی های سطلی بود که وقتی بردیم و وصل کنیم جا نمی شد. مجبور شدیم ببریم تو حیاط. ترانه مجبور بود لباسامونو ببره و تو حیاط بشوره و آبکش کنه و پهن کنه. یه مدت مادرم ازش بهونه میگرفت. همش بهش میگفت تو چقدر زیاد لباس میشوری، چقدر لباس تو حیاط پهن میکنی، حیاطمونو شلوغ میکنه. ترانه اومد و بهم گفت که منم رفتم یه بند جدا گرفتم و گفتم اشکالی نداره، اینو تو بالکن خودمون میبندم و تو لباسا رو بیار بالا و تو بالکن خودمون پهن کن. از اون طرف من از ترانه چیزی نشنیده بودم، ولی یه روز که مریض بودم و تو خونه مونده بودم دیدم ترانه رو صدا زد و گفت ترانه بودو بیا لباسا رو بشور.
یکم که دقت کردم دیدم ما لباسی نداریم. حتی هنوز لباسای قبلی رو که ترانه شسته بود و تو بالکن پهن کرده بود همونجا بود که متوجه شدم منظور مادرم اینه که ترانه بره و لباسای خودشونو بشوره. ترانه رفت پایین و لباساشونو ریخت تو ماشین و شست. اومد بالا. وقتی که اومد گفتم مادرم چی میگفت؟ لباسای خودشونو میگفت تو بیا بشور؟ گفت آره، چند وقت ماشین مامانت خراب شده. هر بار به من میگه بیا لباسای ما رو بنداز تو ماشین خودت. منم گفتم خب مادر جون خودتون بندازین. ولی مادرت میگه با ماشین شما بلد نیستم کار کنم. وقتی ترانه این حرفو زد من متوجه دروغ مادرم شدم که الکی به ترانه میگه که ماشین لباسشوییشون خرابه و باید تو ماشین ما بندازن. بهش گفتم خب تو ماشین انداختی می اومدی بالا میذاشتی خودش آب کشی کنه و پهن کنه. ولی ترانه گفت راستش حوصله‌شو ندارم. اگر کمکش نکنم چپ چپ نگام میکنه و غر میزنه. یه موقع ها از پایین ناسزا به هم میگه که صداش بالا میاد و بیشتر اعصابم به هم میریزه. منم میرم کمکش که دیگه از دست این کاراش راحت باشم. اون روز بود که تازه فهمیدم روزایی که من میرم سر کار و خونه نیستم زنم تفریچی از دست اینا میکشه. حتی بعد از خوش شدن لباساشونم باید اتو میکرد و مرتب شده تحویلشون میداد. ما خونه پر رفت و آمدی داشتیم. از شهرستان چند روز مهمون داشتیم. یه موقع ها اینقدر تعداد مهموناشون زیاد میشد که یه سری می اومدن طبقه ما میخوابیدن. مادر من عقیده داشت که عروس باید تمام کارهای مادر شوهرش رو انجام بده. اگر عروس خوبی باشه و بخواد تو دل مادر شوهرش جا داشته باشه باید اینطوری خودش رو ثابت کنه. ولی با اینکه ترانه به همه ی حرفاش گوش میکرد ولی بازم یه حرفایی پشت سر ترانه میزد که بقیه خانواده از ترانه خوششون نمیومد. ترانه هم دستپختش خوب بود هم تو کار خونه خیلی زرنگ بود. از پس همه کارا و مهمونیای مادرم هم برمی اومد و همه کاراشو انجام میداد. هیچ وقتم هیچ شکایتی نمیکرد. حتی خواهرم که طبقه بالای ما زندگی میکرد تا این حد به حرف مادرم گوش نمیکرد. وقتی که مادرم بهش میگفت شوهر من حساسه و کارای خونه خودمون زیاده. گاهی چند روز شوهرش از خونه بیرون نمیرفت چون اصلا پشت کار نداشت. اینا همه بعد از چند روزی که من تو خونه موندم متوجه شدم. یه روز که من سر کار بودم ترانه رفته بود به پدر و مادرش سر بزنه. وقتی که دیده بود مادرش وقت دکتر گرفته و باید بره دکتر اونم به ناچار برگشته بود خونه. زمانی که برگشته بود خونه سر ظهر شده بود. ساعت 1:30 ظهر تابستون. وقتی که ترانه میاد در خونه رو باز کنه میبینه کلید خونه رو یادش رفته ببره. زنگ خونه رو میزنه. کسی جواب نمیده. دوباره زنگ میزنه. بازم کسی جواب نمیده. مجبور میشه که به در بزنه. وقتی که به در میزنه برادر من که اون لحظه خواب بوده خیلی عصبانی میره و در رو باز میکنه و میگه یعنی چی آخه؟ تو آبروی ما رو تو محله بردی. آخه یه زن سالم چرا باید این ساعت ظهر تو کوچه باشه؟ ترانه که اصلا تا اون روز عادت نداشت جواب خانواده منو بده به برادرم میگه ببخشین من یادم رفته بود کلیدو با خودم ببرم. ولی با اینکه معذرت خواهی میکنه برادرم بیشتر صداشو بالا میبره. ترانه ناراحت میشه و میگه مگه من چند تا آقا بالا سر دارم؟ اصلا به من بگین شوهر من کدومه که به حرف همون گوش بدم. وقتی که این حرفو میزنه برادرم میگیردش به باد کتک و انقدر بهش میزنه که وقتی که من رسیدم خونه با صورت سیاه و کبود ترانه روبرو شدم. رفتم به برادرم گفتم چه حقی داشتی زن منو کتک بزنی؟ که اونم در جوابم گفت زنت آبروی ما رو تو محل برده. هر موقع روز دلش بخواد پا میشه از خونه میره بیرون. بعدم سر ظهر برمیگرده. اصلا من خواب بودم. اینقدر به در کوبید که سردرد گرفتم. از طرفیم من دیدم با مانتو رفته بیرون.
همینطور که من و برادرم جر و بحث میکردیم بازم ترانه اومد جلو و گفت اشکالی نداره، ولش کن، کاری به کارش نداشته باش. الان تو باهاشون دعوا کنی اینجوری رو من حساستر میشن و بیشتر اذیتم میکنن. با این همه سختگیری و حرفای مادرم بازم ترانه گوش به حرفاشون میداد. حتی به خاطرش پوششش هم عوض کرده بود. کلاً همه مدل با مادرم راه می اومد. ولی مادرم هر روز میگفت از اولم بهت گفتم این عروس وصله تن ما نبود. تو نباید از اول از یه طایفه غریبه دختر میگرفتی. چقدر بهت گفتم تو باید از طایفه خودمون دختر بگیری. این هم جر و بحث نبود. برادراتم نمیدونن با ترانه کنار بیان. این حرفا همه بود تا برادر دومم نامزد کرد. مادرم رفت از طایفه خودشون یه دختر براش نامزد کرد. دیگه همش میگفت چقدر راحت رفتیم دختر گرفتیم، چقدر راحت حرف همدیگر رو فهمیدیم، چقدر راحت رسم و رسوماتمون انجام شد. وقتی که میگن آدم باید از طایفه خودش دختر بگیره تا حرف همدیگر رو بفهمه، همینه دیگه. ما تو این چند سال پیر شدیم چون این دختر از طایفه خودمون نبود و زبون ما رو نمیفهمید. خلاصه بماند چقدر تو اون مدت مادرم قول میزد و سرکوب میزد. برادرم نامزد کرد. به ما گفتن سال دیگه که برادرت میخواد زنشو بیاره شما باید بیاین تو این طبقه که با ما زندگی کنین که برادر زنشو ببره تو اون طبقه. یا اگر نمیخواین با ما یه جا زندگی کنین باید از این خونه برین. البته من خودمم خیلی وقت بود که دلم میخواست از اون خونه برم، ولی خب تا قبل از این به هم اجازه نمیدادن که ازشون جدا بشم. ولی حالا که خودشون گفته بودن باید برین من دیگه حرفشون رو گرفته بودم و چسبیده بودم. من رفتم که یه پولی جمع و جور کنم که پول رهن یه خونه رو داشته باشم که از اونجا برم. داشتم پولامو جمع و جور میکردم که برم یه خونه رهن کنم که متوجه شدیم ترانه باردار شد. وقتی که ترانه باردار شد به خاطر اینکه زن برادرم هم مشکل داشت و هنوز کاراشون رو انجام نداده بودن تصمیم گرفتن که عروسیشون رو عقب بندازن. به خاطر همین اجازه دادن که چند ماه دیگه ما همونجا بمونیم تا بچه به دنیا بیاد. وقتی که پسرم به دنیا اومد چون مادرم خیلی دوست داشت نوه اولش پسر بشه و حالا از شانس من و ترانه بچه‌مون پسر شده بود رابطه مادرم با ترانه بهتر شد. بهتر شدنشم اینطوری بود که اصلا اجازه نمیداد پسرم پیش مادرش باشه. فقط به اندازه‌ای بچه پیش ترانه بود که یه شیری بهش میداد و تر و خشکش میکرد و مادرم سری بچه رو بغل میکرد و با خودش میبرد. هر موقع که ترانه اعتراض میکرد بهش میگفت دلم بهونه‌شو میگیره. یه موقع هم میگفت که من بچه رو میبرم که تو استراحت کنی. البته من و ترانه میدونستیم که این حرفش بهونه است، ولی ترانه میگفت اشکالی نداره، اگه اینا دلشون به این نوه خوشه که بذار پیش خودشون باشه، بذار ببرم پیش خودشون. 10 روزی که از به دنیا اومدن پسرم گذشت مادرم یه مراسم براش گرفت که تو اون مراسم وقتی خانوما دیده بودن همه کارهای مراسم با ترانه است بهش گفته بودن دختر تو الان تازه زایمان کردی، نباید انقدر کار کنی و دلاراست بشی. که بازم اون روز وقتی مادرم شنیده بود کلی از دست مهمونا ناراحت شده بود و دوباره با ترانه بد اخلاقی میکرد. ولی خب اون شب بازم ترانه به من چیزی نگفت. چند روز بعد من از دختر خالم شنیدم که گفت به مادرت بگو یکم ملاحظه کنه و اینقدر این دختر رو عذاب نده. ما تا حالا چند بار دیده بودیم که به ترانه زور میگه و اذیتش میکنه، ولی الان موقعیت ترانه فرق میکنه. این زن تازه زایه، تو باید مراقبش باشی. من تازه اون روز که دختر خالم بهم گفت متوجه شدم که اون روز چه اتفاقی افتاده و مادرم هم کلی بهش برخورده. البته یه اتفاق مهمی رو فراموش کردم براتون بگم. زمانی که ترانه تازه باردار شده بود و 4 ماهه بود
یه روز که ما تو حیاط نشسته بودیم و سفره پهن کرده بودیم و شام خوردیم، بعد از شام ترانه و خواهرم رفتن نشستن لب حوض و شروع کردن به شستن ظرفا. یه شلنگ گذاشتن روی پایه شلنگ و دوتایی نشستن سر حوض شروع کردن به شستن ظرفا. از اون طرف شوهر خواهرم هم داشت ظرفای باقی مونده رو جمع و جور میکرد و میبرد لب حوض که ترانه و خواهرم بشورن. وقتی داشت ظرفا رو میبرد، وقتی که دید جلوی پاش دمپایی نیست، همینطور پا برهنه ظرفا رو میبرد و میذاشت لب حوض و برمیگشت. ترانه وقتی که دید دمپایی پاش نیست و داره پا برهنه میره و میاد، بهش گفت آقا سعید، من یه گوشه نشستم، احتیاجم به دمپایی ندارم، این دمپایی ها رو شما بپوش. آقا سعیدم دمپایی ها رو از ترانه گرفت و پوشید. اون شب گذشت و آخر شب هر کسی رفت طبقه خودش. چند دقیقه‌ای که گذشت دیدم برادرم داره به در میزنه. رفتم در رو باز کردم که برادرم گفت بیا پایین، مامان و بابا کارت دارن. من دوباره لباسامو پوشیدم و رفتم پایین. وقتی رفتم دیدم پدر و مادرم عصبانی نشستن و 2 برادرام هم صدا کردن. تا من رسیدم مادرم گفت آخه زن تو چقدر نفهمه. گفتم مگه ترانه چیکار کرده؟ گفت یعنی تو نمیدونی؟ گفتم نه والا. گفت زن تو چه حقی داشته که سعید رو صدا بزنه و دمپاییشو بده به سعید؟ اینقدر بیشعوره که نمیفهمه سعید بهش نامحرمه. وقتی که سعید دمپایی رو پوشیده هنوز گرمای پای ترانه تو دمپایی ها بوده. اصلا زنت هیچی حالیش نیست. من با شنیدن حرف مادرم هیچ حرفی نزدم، ولی هر کدوم شروع کردن به بد و بیراه گفتن. پدرم یه چیزی میگفت، برادرام هر کدوم یه چیزی میگفتن. مادرم هم آتیشش رو زیاد کرده بود که ببین من به خاطر این کارا و حرکاتش میگفتم که دختر باید وصله تن خود آدم باشه. بازم حرفی نزدم. از اتاق زدم بیرون. همینطور که میرفتم سمت اتاق خودمون پیش خودم فکر میکردم که چی کار کنم. آخه برم به ترانه چی بگم؟ آخه زن باردار حالا آمده یه کاری کرده که فکر کرده با کارش به خواهر شوهرش و شوهرش احترام میذاره. حالا چی برم بهش بگم؟ اصلا دلم نمیخواست برم به ترانه بگم چه اتفاقی افتاده، ولی هرچی پیش خودم 2 تا 4 تا کردم دیدم الان اگر خودمم نرم به ترانه بگم، مادرم فردا صبح اول وقت که ببیندش تازه با کلی آب و تاب همه ی حرفا رو بهش میگه. منم رفتم تو اتاق، کم کم براش تعریف کردم. وقتی بهش گفتم طفلی داشت شاخ در می آورد. فقط گفت وای چقدر اینا حساسن، به خدا من نمیدونستم اینا تا این حد حساسن. خلاصه اینا که براتون گفتم یکم از اتفاقات ریز و درشتی بود که تو خونمون میافتاد. برادر من که به قول مادرم با وصله تن خودشون وصلت کرده بود و همه شرط و شروط و رسومات مادرم از اول قبول کرده بود، یه مدت که گذشت گفت من اصلا قبول نمی کنم بیام تو اون خونه و با مادر و خواهرت زندگی کنم. من یه خونه جدا میخوام. اصلا دوست ندارم که با طایفه شوهر زندگی کنم. وقتی که حرفاش به گوش مادرم رسید، مادرم دلش نمیخواست این حرفا جلوی ترانه زده بشه. هم از دستش حسابی ناراحت شده بود و شروع کرد به قرولون کردن به برادرم. همین که به برادرم میگفت نذارین که این حرفا به گوش ترانه برسه. مادرم خیلی زود حرفو جمع و جور کرد. برادرم هم گفت مگه زوره؟ خب زندگی خودشه، دوست نداره بیاد اینجا با شما زندگی کنه. از طرفی هم برادرم هم گناه داره بخوایم بیرونش کنیم. بذارین حالا که این مدت اینجا بوده از این به بعدم همینجا زندگی کنه که نخواد بره و پول اضافه برای رهن خونه بده. مادرم که دید این توبه میری از اون توبه میری ها نیست و برادر و زن برادرم مثل من و ترانه نیستن و از حق خودشون دفاع میکنن، دیگه دنبال حرفشو نگرفت و صداشو دیگه در نیاورد. گفت باشه، من چه حرفی دارم؟ برای من که فرقی نداره که کدومتون اینجا زندگی کنین. بعدم رو به ترانه کرد و گفت آره
اینطور بهترم هست. من به خاطر شما قبول کردم که شما نخواین زن تازه‌زا با یه بچه کوچیک برین دنبال خونه و اساس کشی کنین و اذیت بشین. اون روز گذشت و چند ماه بعد برادرم یه مراسم عروسی گرفت و دست زنشو گرفت و رفت سر خونه و زندگیش. بعد از رفتن برادرم مادرم تصمیم گرفت که برادر کوچیکمم آستین بالا بزنه. این دفعه رفت سراغ دختر خواهر خودش. بعد از چند جلسه رفت و آمد و به قول مادرم انجام رسم و رسومات برادرم با دختر خالم ازدواج کرد. شاید باور نکنین، دختر خالم بعد از چند ماه که با برادرم نامزد کرده بود و عقد کرده بودن کاری کرد که پدر و مادرم رو به دادگاه کشوند. شکایتش هم سر این بود که شوهرش قول داده بود که طلا و لباسای آنچنانی براش بخره و مهمتر از همشم این بود که میگفت منم تو این خونه نمیام و مثل برادرت باید برام خونه جدا بگیری که وقتی دیده بود اینا قبول نمیکنن گفته بود ببینین ترانه شوهر ندیده بود. از اون اول با همه کم و زیادتون نشست و ساخت، ولی من اینطوری نمیتونم زندگی کنم. پدر و مادرم که دیدن اینا فامیلن و تیکه خودشونن و یه جورایی آبروشون در خطره قبول کردن. مجبور شدن که به خواسته های اون تن بدن. چند سالی که از زندگیشون گذشت و دیگه پسر منم 5-6 ساله شده بود وقتی به خودم اومدم که دیدم تو حساب کتابای مغازم کم آوردم. هر کاری کردم هیچ مدل حل نمیشد. یه مدت اومدم خونه نشین شدم که بعد از چند وقت دیدم اینطوری نمیشه زندگی کرد. چند وقتی دنبال کار میرفتم که هر کاری میکردم نمیتونستم درست اون کار رو یاد بگیرم و انجام بدم. به خاطر همین استرسا و سرکوبای خانواده خیلی عصبی شده بودم و ضعف اعصاب شدیدی گرفتم. روزی چند تا قرص میخوردم که بیشتر روز خواب بودم و اصلا نمیتونستم کار کنم. اون زمان دیگه خرج و مخارج ما با پدر و مادرم شده بود، ولی پدر و مادرم هم هر بار با کلی منت و سرکوب اگر یه چیزی خورد و خوراکی در اتاق ما میدادن. منم هرچی تلاش میکردم نمیتونستم برم سر کار، تا اینکه یه روز ترانه گفت خالم یه مغازه کیف و کفش فروشی داره که چند روز پیش به هم پیشنهاد کار داده. من میتونم برم پیششو کار کنم. خاله میره از شهرهای دیگه جنس میاره و منم ازش یاد میگیرم. اگر تو اجازه بدی که برم میرم پیششو یکم کار میکنم تا تو حالت بهتر بشه و یه کاری پیدا کنی. اینطوری لنگ نمیمونی. یکم فکر کردم. بعد رفتم و با پدرم مشورت کردم. مادرم کلی ناراحت شد، ولی گفتم ببین مامان، بچه ما که از اول همش پیش شماست. پس ترانه اگر بره هم سر خودش گرم میشه هم یه خرجی برای خونمون میاره. از طرفی هم با این خرجی که شما به ما میدین بقیه برادرها صداشون در اومده که چرا شما خرج اینا رو میدین و اینا از ارثیه ما داره کم میشه و دائم دارن غر میزنن. وقتی این حرفا رو زدم پدر و مادرم قبول کردن، ولی با کلی شرط و شروط. مادرم میگفت اصلا با مانتو نباید بره. تو محل کسی نباید متوجه بشه. حتی مادرم گفت بهش بگو حواسشو جمع کنه. من یه دفعه بدون خبر میرم سرزده سر مغازشون که ببینم چه خبره. بگو و بخند و شوخی و خنده و دوست بازی نداریم. منم برگشتم. شرایطشون رو به ترانه گفتم. اونم طفلی همه شرایط رو قبول کرد و روز بعد رفت پیش خالش. چند وقتی اونجا کار کرد. راه و چای کار رو یاد گرفت. چند باری هم با هم رفتن و از شهرهای دیگه جنس آوردن. اینقدر ترانه زبر و زرنگ بود که بعد از چند ماه یه مغازه دیگه گرفت که راستش من خیلی میترسیدم. بهش میگفتم نکنه نتونی اجارهشو بدی، ولی ترانه میگفت نه، بالاخره من باید ریسک کنم. من توکل به خدا کردم و میرم جلو. این شد که با دل و جرأتی که داشت و با پشتکار روز به روز موفق تر می شد. منم رسما خونه نشین شده بودم و نمیتونستم کار کنم.
چون درآمدش خوب بود دلش نمیخواست من برم سر کار. میگفت چون تو حال و روز خوبی نداری، اگر بری سر کار دوباره رود فشار و استرس زیاد میشه و دوباره حالت بد میشه. تو بمون، حداقل حواست به بچه هست و خیال منم راحت تره. تو اون زمان ترانه دوباره باردار شد. پسر دومم به دنیا اومد. دیگه علنا من مونده بودم و پدر و مادرم و 2 پسرام و خواهرم که طبقه بالا زندگی میکرد. درآمد ترانه خوب شد. هر کسی که مشکلی داشت کمکش میکرد. البته قبل از اینی که خودش درآمد داشته باشه، اون موقعم زن دست و دلبازی بود، ولی چون درآمد من انقدری نبود که بتونه به دیگران کمک کنه، با هم کنار می اومد. اون زمان تو خونمون زیاد مهمونی می گرفت. بیشتر روزا خونمون پر می شد و خالی می شد. اونم نه مهمونایی که از طایفه خودش بودن. حتی فامیلای ما رو هر موقع که از شهرستان می اومدن مهمون میکرد و نمیذاشت حتی پدرم دست تو جیبش بکنه. حتی گاهی چون ما تو یکی از شهرهای جنوبی بودیم، بعضی از اقواممون که می اومدن برای جهیزیه دختراشون از جزیره خرید کنن، باهاشون میرفت تا همه خریداشون رو میکردن و بعدم باهاشون میرفت شهرهای خودشون تا کمکشون کنه جهیزیه هاشون رو بچینن و دیگه یه جورایی محبوب فامیل شده بود. یه سری سر اخلاقش، یه سری هم که چون ولخرجی زیاد میکرد اونا هم دور و برش جمع شده بودن. مادر من رابطش با ترانه خیلی بهتر شده بود. عروسای دیگرش که تو این چند سال انقدر اذیتش کرده بودن و بهش بی احترامی کرده بودن که میدونست حالا دیگه فقط ترانه است که به دردش میخوره. حتی مادر من که اینقدر زن مغروری بود، رفته بود همه جا گفته بود گاهی اوقات آدم اشتباه میکنه. همون عروسی که من سالها میگفتم به درد خانواده ما نمیخوره و وصله تن ما نیست، حالا همونه که فقط به درد من میخوره. باورتون نمیشه. ترانه با اینکه اینقدر سرش شلوغ بود، ولی وقتی مادرم میگفت میخوام یه مراسم تو خونه بگیرم، مغازه‌شو میبست و 0 تا 100 کارای مادرم رو براش انجام میداد. ترانه که از یه شاگردی مغازه کوچیک شروع کرده بود، حالا دیگه فروشگاه خیلی بزرگ زده بود. تو شهر شناخته شده بود. خالش دیگه چند سالی که گذشت سنش بالا رفته بود. مغازه‌شو کنار گذاشته بود و دیگه مغازه نمیرفت. ولی ترانه به خاطر خوبیای خالش اون مغازه رو قبول کرد و اون موقع چند تا فروشنده برای مغازه خالش گذاشت و 1% هم به خالش میداد و اون مغازه رو یه جورایی میگردون. جالبه بگم که با این همه پیشرفتی که کرده بود، هنوز حق نداشت اون تیپ و قیافه ای رو که خودش دلش میخواست بگرده و هنوز به دل مادرم راه میومد. اون زمان ما هنوز تو همون خونه پدر و مادرم و تو همون شرایط زندگی میکردیم. ولی ترانه خونه رو نوسازی کرد. همه وسایل رو عوض کرد. یه ماشین خرید که میخواد بره سر کار و برگرده راحت باشه. ولی پدر و مادرم بازم مخالفت کردن. میگفتن ما دوست نداریم که یه موقع تو محل و فامیل متوجه بشن که زن تو سوار ماشین میشه. خودت که کاری نداری. هر موقع هر جا میخواد بره و برگرده خودت ببرش و بیارش. بازم ما حرفی نزدیم. این ماشین دیگه زیر پای من بود و خودم هر روز ترانه رو میبردم و میآوردم. اگر یه موقع مسافرتی جایی میخواستیم بریم که اون موقع هم با همون ماشین میرفتیم. پسر بزرگ من دیگه 17 ساله شده بود و پسر کوچیکم 12 ساله که ترانه یه روز اومد و گفت من دارم کم میارم. خیلی ترسیده بود. چند روزی رفت از دوست و رفیقاش قرض گرفت. میخواست درستش کنه، ولی روز به روز گره کارش بیشتر میشد. هر کاری میکرد جفت و جور نمیشد. چند تا همکار داشت که ترانه شنیده بود که اونا دارن براش یه جورایی میزنن و زیر پاشو خالی میکنن. خلاصه داشت چه کاش یکی یکی برگشت میخورد. طلبکاراش هم گفته بودن برامون فرقی نمیکنه که طرف مقابلمون زن باشه یا مرد. ما پولمونو میخوایم. میریم ازش شکایت میکنیم و میندازیم ای زندان. ما اون موقع هیچ پولی کنار نداشتیم.
چون ترانه واقعا هرچی درآمد داشت ولخرجی میکرد. فقط پولی که داشتیم جنسای مغازه بود و پول رهن مغازه و ماشینی که اون رو هم فروختیم. حتی وسایلی که برای خونه خریده بود و گرون قیمت بود رو همه رو فروختیم. ولی خب مشکل ترانه حل نشد، تا اینکه یه روز گفت ببین اینا دارن همه مدل زیر پای منو خالی میکنن، بیا یه کاری کنیم. من یه چند وقتی میرم یه شهر دیگه خونه یکی از اقواممون، هرچی هم که طلبکارا اومدن بگو اینجا نیست، از اینجا رفته، منم ازش بیخبرم، خودتون بریم پیداش کنید. منم که دیگه چاره ای نداشتم، بدون اینکه با پدر و مادرم مشورت کنم گفتم باشه تو برو، من بعد به اینا میگم که رفتی. ترانه روز بعد کاراشو کرد و رفت. وقتی که رفت بچه هم که پیش من بودن و پدر و مادرم هم از این ترسیده بودن که بیان و ترانه رو ببرن زندان حرفی نزدن. چند روز بعد از رفتنش یه روز به هم زنگ زد که ببین من با چند نفر مشورت کردم که اگر من هنوز زن تو باشم طلبکارا اذیتت میکنن، میگن زن تو باید بدهیاشو بدی، ولی اگر ما از هم جدا بشیم میگی به من ربطی نداره. من ازش جدا شدم و دیگه اون جدا و من جدا هم. اونام ناامید میشن و میرن. منم دارم اینجا به واسطه فامیلمون یه کار جدید رو شروع میکنم که خیلی سریع میتونم پولامو جمع و جور کنم و برگردونم، ولی اگه برگردم هیچ کاری از دستم بر نمیاد. بعدم گفت راه حل ما فقط همینه، ولی فعلا به پدر و مادرت چیزی نگو. بعدم گوشی رو قطع کرد. یکم که فکر کردم دیدم راست میگه. الان میگن زن اینه و باید بدهیاشو بده، یا میان خودمو میبرن. به خاطر همین حرفا قبول کردم و من و ترانه توافقی از هم جدا شدیم. بعد از اون هر دفعه میگفت من تازه کارم رو شروع کردم و بذار یکم کارم رو غلطک بیفته و بعد با هم دوباره عقد میکنیم. فعلا سرم مشغول کارم و کار جدیدم شروع شده و نمیتونم به این زودی برگردم. وقتی که هر بار زنگ میزد خودش از کار جدیدش تعریف میکرد که دارم تلاشمو میکنم و همه پولامو جمع میکنم که سر چند ماه بدهیامو بدم. چند وقتی که منو سر میدون متوجه شدم که یه جورایی داره از عقد و محرمیت دوباره تفره میره. امروز و فردا میکرد، ولی خب کم کم بدهی‌ها رو داد، چکاشو پس گرفت. همینطور که داشت همه بدهیاشو تسویه میکرد یه روز بهش گفتم پس چی شد ترانه؟ تو که گفتی بدهی‌ها که تموم شد دوباره با هم محرم میشیم، حالا دیگه برگرد. وقتی که گفتم برگرد گفت چی میگی؟ من نمیتونم برگردم، تازه کار جدید من اینجا شروع شده و تازه تو این شهر شناخته شدم و دیگه نمیتونم برگردم. منم که دیدم داره تفره میره، با وجود این که میدونستم مادرم مخالفت میکنه، ولی بهش گفتم باشه عیبی نداره، من و بچه ها میایم به اون شهر، میایم اونجا و یه خونه میگیریم، تو هم کارتو بکن. گفت نه اینطوری که اصلا نمیشه. خلاصه من که تا به اون روزم متوجه شده بودم که داره تفره میره، اون روز به هم ثابت شد که دیگه نمیخواد برگرده. خیلی بهش گفتم، التماسش کردم که بعد از 1.5 سال که گولم زده بود گفت بذار راستشو بهت بگم، من تازه فهمیدم زندگی یعنی چی. من اینجا آزادم، دارم راحت زندگیمو میکنم، دستم از پا خطا نمیکنم، ولی هر طوری که فکر میکنم تو اون شهر جوونی من تباه شد. اینجا هر طوری دلم بخواد لباس میپوشم و تیپ میزنم. من از اول تو رو خیلی دوست داشتم، الانم دوستت دارم، ولی تو مردی نبودی که بتونی مثل برادرات حق تو از پدر و مادرت بگیری. الان تازه میفهمم با اینکه تمام این سالها خودم تلاش میکردم و روپای خودم بودم، ولی بازم باید گوش به فرمان مادر تینا بودم. حتی اجازه ندادن من برم و رانندگی یاد بگیرم. الان دلم میخواد خودم رو برای خودم زندگی کنم. خیلی هم ناراحت از این بود که زمانی که پدرش تو بستر بیماری بود و
مادرش به مادر من پیغام داده بود که به ترانه بگین که بیاد و برای آخرین بار پدرش رو ببینه. مادر من چون نامزدی دختر خواهرش بود و ما داشتیم حرکت میکردیم که بریم شهرستان، به ترانه چیزی نگفته بود. وقتی که رفتیم و مراسم تموم شد، تو راه برگشت بودیم که پدر ترانه فوت شد. وقتی که ترانه بعد از چند ماه متوجه شد که مادرش زنگ زده و مادر من بهش چیزی نگفته، نتونسته بره برای آخرین بار پدرش رو ببینه، از این قضیه خیلی ناراحت شده بود. ولی اون روزا حرفی نزده بود. حالا تازه میگفت که تمام این کینه ها به دلم مونده. من تا حالا از همه چیزایی که دلم میخواست گذشتم به خاطر تو، ولی حالا دیگه این دوست داشتن رو نمیخوام و دیگه میخوام برای خودم زندگی کنم. بچه ها که پیش تو هنو جاشون خوبه، هر وقتم که خواستن بیان پیش من بیان، من ازشون نگهداری میکنم. ولی من دلم نمیخواست بچه ها ازم دور بشن. بهش گفتم نه، حالا که خودتو از دست دادم پسرا رو دیگه نمیدم. پسرا باید پیش خودم باشن. الان که دارم سرگذشتم و براتون تعریف میکنم، 6-7 سالیه که ترانه از پیش ما رفته. بچه ها گهگاهی میرن بهش سر میزنن و منم چیزی نمیگم. بهشون گفتم هر کاری که خودتون دوست دارین رو انجام بدین. من نمیخوام مثل پدر و مادرم که خودمو اینطور پایبند کردن و همه اختیار من و زندگیم دست خودشون بود و باعث نابودی زندگیم شدن، منم شما رو نابود کنم. دوستان عزیز، سرگذشت زندگی من که باور کنین تو این 6-7 سال روزی نیست که به اوایل زندگیم فکر نکنم به اشتباهات خودم برمیگرده. ای کاش از همون اول زندگی جلوی پدر و مادرم می ایستادم. ولی گاهی فکر میکنم که بازم ترانه اونطور عاشق من نبود، اونطوری که میگه دوستم نداشت. چون اگه واقعا عاشقم بود و دوستم داشت، وقتی که دید چقدر پشیمونم و بعد از این همه مدت برمیگشت، یا خودش برمیگشت سر خونه و زندگیش، یا قبول میکرد که حداقل من و بچه ها بریم تو اون شهر رو با هم و در کنار هم زندگی کنیم. در آخر تشکر میکنم از راویه عزیز و دوستان بزرگوار کانال که سرگذشت تلخ منو تا آخر گوش کردن. دوستان عزیز، منم تشکر میکنم از دوست عزیزمون که سرگذشت زندگیشون رو با ما به اشتراک گذاشتن تا از زندگیشون تجربه بیاموزیم. اگر شما دوستان هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما، لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. اگر هم دوست داشتین سرگذشت و تجربه زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. شما عزیزان را تا سرگذشت واقعی بعدی به خداوند می سپارم.